مهریه چقدره؟ 5 میلیون. اسم داماد؟ شروین سعادت. اسم عروس خانم؟ آیسان. اسم عروس آیسان قباده. خواهر این دختر کیه؟ شروین این کارا چیه؟ این دختره کیه؟ اسمش آیسانه. قبلا که بهتون گفته بودم. من دوستش دارم مامان. با همینم ازدواج میکنم. شروین چی داری میگه؟ شروین نمیفهمم این شوخیا چیه داری میکنی؟ این برنامه رو شما رو انداختی. شما شوخی میکنی مامان. منظور دختریه که تو با بی حیایی دستشو گرفتی و اومدی اینجا ها؟ چه فکری کردی؟ من اینو قبولش میکنم؟ مجبوری قبولش کنی مامان. شما مجبورم کردی همچین کاری بکنم. منو ببخش شروین. قبوله که این دختر رو دوست داری، ولی دخترای شریف اینطوری نیستن که دست پسر رو بگیرن و بیان. آخه برداشتی همچین دختری رو آوردی جای گلوی من. معلوم نیست از چه خانواده‌ایه، از چه قماشیه. اصلا خبر داری؟ این دیگه چه حرفیه؟ تو ساکت شو فرح. خودم خیلی خوب میدونم که باید چه درسایی رو به این جور دخترا بدم. بگو چقدر میخوای از زندگی شروین من بری بیرون ها؟ بگو چقدر؟ کوچکترین بیادبی با آیسان رو نمیتونم تحمل کنم مامان. یه کاری نکنید فردا که عروستون شد از کارتون پشیمون بشید. به همین خیال باش. تو چی فکر کردی؟ که قبول میکنم این دختر با این ریختش عروس من بشه؟ شما هم فکر نکنید که من حاضر میشم با هر دختری عهد کنم. دهنتو ببند شروین. قبل از اینکه یک کلمه دیگه از دخترم حرف بزنی اول فکر کن. خودم هم علاقه‌ای ندارم از دخترتون حرف بزنم. اصلا از خود دخترتون بپرسید که باش حرف زدم. مامان این آیسانه. من بهتون آیسان شروین آیسان وایسا. آیسان نمیخواد نگران منو باشه. ببر خونه.
خواهر اینجا چه خبره؟ هنوزم نفهمیدی فرح؟ خواهرت ما را بد جوری گول زده. نه نصیر، اصلا همچین چیزی نیست. دقیقا همینه خواهر. میدونستی که شروین نمیخواد با نیلو ازدواج کنه، ولی باز ما رو تا اینجا کشوندی. آبروی دختر ما را بردی.